دوستا و قمای گل سلام دزی مختصر ویدیو ما درباره یک رول یا یک پرنسپل گپ میزنیم که مثلا عمرش شاید 135 سال عمر داشته باشه. این رول مطلب یک رول است که کافی عمر داره، لیکن دبنی بسیار حساب کن مختلف دیسیپلین استعمال شده. از شخصی کسته بگر تو میتونی افراد میتونی منی زندگی خودون کسته چای که تعلق از نقد هر طبقه باشه یا در اگو عمر باشه، در اگو استیج عمر کسته باشه. امیتر شما میتونید در بلی لیولی ارگنایزیشن که هم استعمال کن دیگه. خلاصه همزی خاطر حتی که شما میتونید بلی اجتماع هم چیزا کنین شرفت کنین. بس چرا که مثلا رول د بنیادی دیستریبیوشن است نه. دیستریبیوشن مو اور زمان موگی که فر مثال وقتی که تو وسایل تو محدود باشه دمن دیگه اونجی خو تو موگی یار که ما وسایل از ما وقتی که محدوده مایر کسته بهترین استفاده زیر کسته چطور میتونم کنم. یا فر مثال وقت است، چرا که نمبر دیگه وقت باشه یا وسایل باشه. خو ما وقت از ما محدود است، ما کسته از وقت خو بهترین استفاده چطور بهترم. بس خوراکم که انسان فر مثال تو مخری خود تو محدود چوایسیز داره دیگه نه دینوانی برای خوراک کی استعمال منی. بس تو مگی مثلا کسته کدام ازی خوراکا کسته استمام زیاد نیوتریشیس است که مطلب ما که روزانه استعمالم کدام از نا کسته تمام زیاد غذاییت داره برای جهان از ما کسته برای فایده مند است. یا فر مثال کسته تو دوست داره، بس تو مگی یار خود دوست کلو است یا فر مثال رشته دار است. از منی از نا کسته ما وقت خوره یا ریسورسیز خوره یا چیزی خوره قد کدام از نا زیاد تر کسته خرج کنم قد کدام شی. یا فر مثال حتی که شما اگر استودنت هستین خوال منی کلاس شما یک کلوگ استودنت های دیگه مثلا وقت است شما قد کدام تایپ استودنت مصرف شونه. یا فر مثال شما استادا که در این وقت شما قد کدام زیاد استادا که خرج شونه. یا فر مثال شما میخواین کتاب بخوانین، یا فر مثال نو اسکیلز میخواین یاد بگیرین، یا حتی که یک نو زبان میخواین یاد بگیرین. دینوان مثال برای زبان کسته اگر فر مثال ما میخوایم یک اسپانیش یاد بگیرم بینوان مثال، خب ما خبر استم که بعض الفاظ بسیار زیاد استفاده میشه. هر لنگویج که تو میخوای یاد بگیری، هر زبانی که تو میخوای یاد بگیری، بعض الفاظ است که بسیار زیاد استعمال میشه. پس وقت از ما کسته میتونه ما در کدام جای زیاد چیزا کنم. اگر مو لفظایی که زیاد استعمال میشه اگر نار ما اول وقت بدم مثلا بلیزو چیزا کنم، بس چیکار میشه که ما مثلا میتونم یک بلوک لنگویج را مثلا کویک پیک کنم، فهمش برای ما آسان شد. که فهمش برای تو آسان شد بس بعد یادگیریش که برای تو آسان میشه. ریدینگ شی که مثلا متریال که میخوانی و انجوایبل میشه، تو لذت بخش میشه برای استم. خب دیگه یعنی امپلیکیشنز یا مثلا اپلیکیشن از زیر بگی یا مثلا فایده زیر بگی بسیار کسته زیاد است. حتی که اگر دلیولی ارگنایزیشن هم که مو بگی فر مثال تو بگی ما وسایلی زیر مثلا ارگنایزیشن کدام جای خرج کنی که ازو کسته زیادتر مثلا کسته مفایده بال کنی، یا کدام امپلویز ازی کسته مطلب چقدر فیصد امپلویز ازی میتونه مور کسته تمام زیاد کسته بینیفیت بده، ارگنایزیشن کسته زیاد بینیفیت بده. به هر حال دیگه ای ابزرویشن مطلب بنیاد ازی پرنسپل کسته از اقتصاد ماده و ایر کسته بنیاد ازی یک دنه ایتالیا نشته اورم کسته ده 1890 نام ازو اگر برای دوستایی که انترستید است نام ازو شخص است ویلفریدو پریتو. بزمز خاطر کسته ایر مردما کسته پریتو پرنسپل یا پریتو رولم کسته مگه، لیکن آمیانه زبان کسته ایر 80-20 رول کسته گفته میشه، یعنی 80-20 رول کسته حساب میشه. امیتر که فر مثال ما بگی اگر فر مثال یک چیز رو تو بگی یاری 100% است مطلب 100% است دیگه مثلا تو 20% چی در مقابلی 80%. خب دینو بیل ما کسته برسه که برایشون کم مثال بدم بزی کسته برای دوستا کم واضح میشه. خب دیگه ای پریتو که مطلبی پرنسپل را بنیاد چی رشته هم فر مثالی کسته که دریافت کرده
او ابزرویشن ایزی بوده که مثلا چرک منی ایتلی بوده توغونه کیاره زمینایی که دمنی ایتلی هسته 80% زمینا که است 20% آبادی که است 80% زمینا را اونا که است اون منه دیگه یک مثلا بسیار کتا ابزرویشن نه که فرض مثال تو بگیاره 80% دولت یک چیزر که است صرف 20% معاشره که است بگیره. خب دیگه نالی یک کتا اندیکیشن از لحاظ اقتصاد که است، یعنی 20% معاشره که است 80% دولت یا 80% پروداکتیویتی دمنی یک معاشره که است جنریت نه وای صرف ده حدی ایتلی نمانده و یی صرف ده حدی 1890 نمانده. در اینوان مثال اگر شما مثلا پیج ویکیپیدیا رو تو کنین جو فرض مثال برای شما کست یک مثال کست از اقوام متحده میده، مثلا کست اقوام متحده جی دی پی آی ملکار کست توغمنه در 1992 کست او توغمنه که جی دی پی دنیا کست 20% از ممالک کست 20% از ملکا کست او 82% جی دی پی کست جنریت نیا یا اون منه یا در دیگه زبان بگی که فرض مثال کست 20% ملکا کست پیداوار از نه یعنی کاری مثبت است نه یک چیزی که پروداکتیویتی است نه 82% است، یعنی باقی 80% دنیا کسته و صرف 18% پروداکتیویتی دنیا را کسته مونه، یعنی 20% دیگه ای صرف مطلب در زیل نیست که فرض مثال در 1890 بوده صرف در یک زمان بوده تو خوین در 1992 بوده و صرف در لیولی ایتلی نبوده، صرف در لیولی پوری دنیا بوده. خوی مثلا معامله اقتصاد است علاوه از اون مگر فرض مثال تو کنیال مثلا دمزی دور که مثلا مو میشنیال خو 1992 ما گفت امیالی که ما در میزنومی مطلب ما پوری مثالی 20% و 80% نمیدم، ما خالی شموره منی امریکا گره شما استن چر که ما در منی امریکا میشنم، ما قد امریکا زیاد فامیلیار هستم دیگه مثلا اینجی کستم آف دنه استاکس را اینال فرض مثال اگر شما میخواین برای پورا توتال مارکت امریکا که شما اینوست کنین یک آپشن چی کسته اور مگه S&P 500 کسته یه مثلا که حساب کنو 500 مطلب 500 دیگه شما خبر استن دوستا بخشش باشه دوستایی که اگر شما بگینیاد تو خمانی 500 رم 500 رم تو در 500 بریز مترجمانی لیکن امکان داره باز دوستا باشه که انگلیزیش مطلب چیزا نباشه بخشش باشه اینجا. خب تایپ مطلب تاپ کسته یعنی حساب کنو که 500 کلانترین کمپنی های امریکا کسته و استاک ازور کسته چیزا کسته و یک اندکس داره دیگه اور کسته دینوان یک استاک کسته سودا میشه اور کسته اینا مگه S&P 500 دیگه مردم بعض مردم ها کسته مگه ما چی جنجت کنم که این استاک بخری ایزی استاک بخری سودا کیش تاش نیش بال شد قیمتی هر روز تا بال شد 2000 دجاجی که تو کنی ما مثلا برای پوره مارکت اینوستم ما تو قدم که قیمت چه روز کی تا بال مارت مثلا کسته هر دفعه که پیچک ما فرض مثال تنخواهم کیامات دیگه ما یک پورشن از اون کسته ما کسته بریزی S&P 500 مینداختم. بعض اوقات کمپانیایی که تو کار منی از تو پرسان نه که فرض مثال تو حاضر است که یکی 3 تنخواه خور کسته منی زی اینوست کنی. فرض مثال کمپانی که مو کار نی اونا کسته مگه یار 3% مطلب نرماله دیگه تو میتونی در نظر از ما که تا خدا چند فیصدی دیگر هم کسته تو بینتر فیصد که تو مینداختی بس کمپانی که استور میش نفر مثال اگر تو میگی ما 3% 3 تنخواه خور میدم بس برابر 3% تنخواه تر چقدر که مشهر پیچه بس کمپانی که است مو قص پیسه اضافه کست منی زو اینوست نه منی زو کست برای استو یعنی فری منی کست از یک لحاظ دیگه. خب به هر حال موږ منی ټاپک کست برو بدر نشنی مثلا یک اینوستمنت طریقه کار مردم است که موږ یار ما مری پوری مارکت کست اینوست دیگه نالی منی نمزو 500 کمپانی ټاپ 500 کمپنی امریکا کست و توتال استاک مارکت شمگه لیکن شما شاید یقین چون بایا نه از منی نمزو 500 آفست نه اما منی ټاپ اول آفست نبخشش باشه آف دنه شرکسته اور مگه مگنیفیسنت 7 شما اگر من تا گوگل کن مگنیفیسنت 7 استاکس کسته دمنی امریکا و شما تمام نمایش خبر استین گوگل است امیزان است مطلب ټاپ شخه اپل است گوگل است امیزان است میتا یعنی فیسبوک است
باز مرنگیم زیور مثلا یک دو دنه کمپانی دیگه هم است، اینا که است 35% S&P 500 که است جنریت نه، یعنی یک طرف که است 500 کمپانی توخ کو، یک طرف که است تو 7 دنه کمپانی توخ کو، یعنی 7 دنه کمپانی که است 35% ټوټل استاک مارکیٹ را که است اون منه، یعنی مطلب استاک را که است ویلیوشر که است منش جورنه 35% بسیار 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 کتاینی خو موج ده گبی 80-20 را که است در گبی میزدینج ما درو گبی 500 ورسیت 7 را که است میزدم. خب تمامی از نا که است یکی چیز مطلب متوالی خالی گبی اقتصاد زده تابالی تمامی از نا که است یک چیز ثابت نه که یک ریزه حصه معاشره که است از لحاظ اقتصادی که است پروداکتیویتیشی بسیار که است اونا که است سری اکثری معاشره که است پروداکتیویتی از اونا که است زیادتر است، ای خو خالی لحاظ اقتصادی شد، لیکن صرف یک است ده حدی اقتصاد نیست، یک است فر مثال اگر شما دمانی انتلکت باین یعنی مطلب منی چیزم که باین مثلا که است صرف یک بسیار مختصر حصه معاشره که است انتلکچوالی که است پروڈکٹیو است که اونا مثلا نو خیال پیدا منه، نو ایدیاز که است پیدا نه، نو سیستم که است میده، نو سولوشنز که است برای مردم ها میره، نو نظریه که است برای چیزا میره، یا نو آرت که است کرییت منه و حتی که نو دریافتا منی ساینس که است کنتریبیوشن داره، حتی که منی میوزیک کنتریبیوشن داره، حتی که منی مذهب را مگر تو بگی مثلا که است بسیار یک مختصر حصه معاشره است که مثلا انتلکچوالی که است هم اکتیو است. خوال مطلب خمو صرف دلیوازی اقتصاد و انتلکت و سیاست بلیز ناکست تمامش اپلای کست میتنه. خب پس شما کست پرسان این خو یار ما دینوانی شخص برای دینوانی فرد آیی کست برای ما فایده داره یا نداره، ما خمتا میتنم فردی ولا از زبان از خود خو بسیار یک ولوک کست مثالار بدم، لیکن شاید کست برای باز دوستا کست گبایز ما کست شاید قز اثر بخش نباشه و ریزن چه است دیگه مثلا شما خودون چون خبر استین که منیزی نفسیاتی عملا بسیار کارفرما است نه، لیچر که فر مثال اگر ما گو گب بگم گو آزره روی دروی که اینجا بیش نگوش کنم الک یک آزره دیگه، علی آزره که اسکی تاوال قصده که مطلب بیتن مثلا کست گو گب بگه کیو کست کارآمد باشه، بس همزه خاطر شاید برای بعض دوستا کست آزره بودن از ما پرابلماتیک باشه که اونا مطلب بگه یار ما کست گب زیر خیج گوشتم، یا فر مثال کست بعض اوقات ازی که ما دا کجا پیدا شدم فر مثال خوی کویته الک کویته گیا اسکی تاوال دماغ پیدا کرده، یا فر مثال گبز نه کست قابل قبول میشه، یا فر مثال کست بعضی مردما لهجه از ما کست برایشی چیزا باشه و گرم اما آزرگی ورم کست آزرگی کویتگی همیم زبانه که مریم زی کست مردما یک گب باشه که مو کارآمد گب باشه که برایز ما د فارسی باشه، فارسی هم فارسی تهرانی باشه شاید برایز ما کست قابل قبول باشه، یا فرانسال انگلیش باشه ورم کست انگلیشی چرنگ انگلیش بگم دیگه فر مثال انگلیشی امریکایی هم خوان و اقسام است، تو د ساوت بوری ساودرنر دیگه لهجه داره، تو د نورت ایست که مو است فول دیگه مختلف، مید ویست فول مختلف است، ویست بوری تو فول مختلف میشه، حال تو کانادا ور لهجه کست تبدیل میشه، استرالیا فول یک کرتا بیخی دیگه رنگ زبان میشه، من انگلند هم که تو بوری از یک جای دیگه جایش کست مردم هزار نو انواع و اقسام لهجه کست داره، حال استاندارد انگلیش رس کجا کست بریز پیدا کنی کست بازم گر فر مثال مو بگیاره یگو آدم کست از نیویورک کست بریش مگر گب ده شاید تو بگی خو اگر تو دزو لهجه انگریزی گب میزدی شاید بریز مقابلی قبول بود، یا فر مثال اگر تو یگو عربی گب میزدی ورم کست زو عربی کلاسیک والا اگر گب میزدی شاید گب است تو کست عالمانه معلوم شد بریز تو در لهجه ازرگی گب میزنی اوریجن تاس کویتش ده و تو آزره هستی نه تو عرب هستی نه تو ایرانی هستی نه تو انگریز هستی دیگه حال ما بریز مو کسته چیزا نباشه، بازم خاطر ما کسته یک دنه انگریز رهی کسته بریشم کسته پیدانم دوستایی که از خوش داره که اگر انگریزی بود دو کسته استاندارد است، صرف ما کسته اینجی ترجمه حالی دیگه ای دوست مو کسته د نام جورج استرن
مثلا که طور پر امی 80-20 رول را کسته بسیار پاپولر روله. برای ازی کسته شما کتاب میتونین پیدا کنین، آرتیکلز پیدا میتونین، اینترنت پر استه، ویدیوها کسته پیدا میتونین. چرا که گفتم یک کورنر رول استه و در هر جایی کسته ای اپلای میشم. خب اینی که مثلا سالی نو که شده، فر مثال 2025 که شده، سالی نوی عیسوی دیگه ای که فر مثال گازمان یک تیم رواج بود نه که مردم که سال که نو که مشود و برای خود یک رزولوشن چیزم که پرسنل که مثلا ما این سال من زندگی خود اینی چیزا رو میخوایم اچیو کنم، برای صحت خو اینی چیز اچیو کنم، برای ریلیشنشیپ خو اینی چیز اچیو کنم، برای خاندوی خو اینی چیز، برای کریر خو اینی چیز حاصل کنم، برای مردم اینی حاصل کنم، یا اینی چیز تخلیق کنم، یا این کنم فر مثال تو یا اینی فاینانشل گول ما کسته دارم دیگه. مردم ها برای خود یک رزولوشن داشتن دیگه. علی مثلا کسته چیکار کرده، ما از خاطر زیر درو گب زیر بیانونم کورد چیزی زیر از خاطر زی کی ور تقسیم بندی کنه دیگه. او تقسیم بندیش کسته ما خوش مات که مثلا اونگه اگر تو میخوای 80-20 رول را کسته برای ذات خو استعمال کنی، بازو ذات انسان را کسته منی دو گروه کسته تقسیم کرد. یک شسته پرسنل مطلب یک چیزی که صرف در خود است تو کسته حد است تو فایده و بینیفیتس میرسه. یک است که مثلا پروفشنل، یک است که مثلا تو یک جای کار که منی یا فر مثال یک کریر منی یا فر مثال اسکولینگ که تو برای خود منی اور کسته او دنیا را خود خلی داشته، پروفشنل علی داشته، پرسنل علی داشته و این بزمان می خوش مواد بزی مگه یار تو میتونه کسته بسیار کم وقت یا کم وسایل اگر تو 80-20 رولز را که اپلای کنی بس تو کسته میتونه قد کم وقت و قد کم چیز تو کسته بهتر چیزا کسته هم منی پرسنل لایف خو هم منی پروفشنل لایف خو بهتر نتایج بگیری. چرا که مثلا همونطور که گفتم نه مطلب 80-20 رولز اینمی ساده گه دیگه که 20% کار است تو یا 20% وقت است تو یا 20% وسایل است تو یا 20% آدمایی که دستو متعلق است اونا کسته 80% نتایج برای استو کسته اینجا پیدا منه. خب به هر حال خو الماموری کسته مثالای زیر میدی. خب مامور مزول از پرسنل مگم، چرا که پرسنل برای از ما زیادتر اهم است نسبت به پروفشنل کسته. چرا که تو پرسنلی که تو هیلدی بودی، پرسنلی که تو استرانگ بودی، پرسنلی که تو چیزا بودی، پروفشنل لایف خود گروه منه دیگه. پروفشنل لایف تو از بای پروداکت پرسنل لایف ده دیگه. هم خاطر کسته خو این الماموری منیزی مگه خو لازی پرسنل دیگه است تمام ټاپ کسته ریلیشنشیپ را ورده، یعنی فرمسال تعلقی که تو داری مگه 20% دوستی های تو 20% دوستی های کسته 80% فولفیلمنت تو منه. فولفیلمنت این مطلب تو که تسلی میشی، یعنی فرمسال تسکین که تو رو میده، یا فرمسال کسته تو مگی حساب کنه تو خوشی تو رو میده، تو میتونی مختلف نامه کسته ایره بیدی. خلاصه کسته مگه تمامی دوستا انسان کسته او قض منی فولفیلمنت انسان، یعنی که مثلا تو که خوشی محسوس نی، مسرت مشی، سکون حاصل منی، یا فرمسال کسته راحت که محسوس منی، یا فرمسال منی گروت اثر انداز که موشہ دیگه. از منی اگر تو فرمسال دادن دوست داشته باشی، دو دنه تر دوست داشته دادن دوست اگر چیزا کنی دو دنه دوست تو کسته 20% چی کسته موشہ. اگر تو فرمسال کسته 100 دنه دوست داشته باشی بس 20 دنه زودتر دوست داشته. برحال نرمالی موخص زیاد چیزا نی اگر تو یک دادن دوست داری دو دنه تر دوست داشته که تو دل تو قدزنا زیاد میلگه. اگر تو قدزنا کسته که میشنی گبایزنا کسته بری تو زیاد اثر انداز منه. خلاصه کسته قدزنا که تو میشنی تو ججمنتل نمشی، یا اونا تو جج نمونه، تو گب خور کلام گفته میتنی قدزنا مشهوره میتنی فرمسال کسته گبایزنا کسته بلی استو اثر انداز میشه دیگه. موضوع خاطر او مگه کسته وقتی که انسان خبری دیگه که فرمسال یعنی 20% دوستای تو برای چیزم شه فوکس خاتم برای اینجا من زیادتر وقت خو برای اینجا خرچ من قدم زو دوستا کسته کوشش نی دیگه شروع کسته خو ایتنی که فرمسال کسته 80% دوستای کسته غلط باشه اونار کسته ایتر موشه که مگه 20% کسته وایتله 80% کسته یوزفوله مطلب برای تو، لیکن 20% چی ترسته که وایتل یعنی مطلب زندگی بخش دیگه. یعنی مطلب کسته یوزفول مطلب ترسته که مطلب
لازمی است که دوست دیگه دوست و مطلبی طرف نیست که توتالی چیزا باشه، لیکن این طرف است که اونا کسته او قدر بنی لایف انسان وایتل نیه قصکی اونو 20% هسته. پس وقت خور وسایل خور ریسورسز خور که انسان برای منظوم نه مطلب اونو 20% منی ریلیشنشیپ تو کسته و کسته برای انسان زیادتر بینیفیتش کسته زیادتر برایش میشه. و متر کسته معامله اکسرسایز کسته که حال خو اگر تو بله یوتیوب بوری یا مثال آنلاین بوری یا پیش مردم بور تو انواع و اقسام اکسرسایز میده که تو پریشان میشی که ما کدام زیر کسته کنم بعضی لکم نه اصل 20% اوتر اکسرسایزز است که واقعی کسته اونار کمپاوند اکسرسایزز میگه که مثلا بله یک بلوک آرگین تو ده یک وقت سر انداز میشه که اونا کسته تمام زیاد بینیفیت میده، هیلث بینیفیت داره. یعنی ساده گپ، یعنی مطلب تو کسته همی اٹک بیٹک کی داز رکی میگه فل ساده ہے لیکن همی اٹک بیٹک کسته برای دل تو، برای لنگز تو کسته، برای پای تو کسته، برای مسل تو، برای استخوی تو، برای پوره چیزی تو برای کسته. یا مثلا تو پوشپ که منی البته مثلا یک ساده اگزمپل، یک ساده اکسرسایز است لیکن پورا مسل استرنگث تو بون تو دیگه تمام شرکسته نه دل تو مثلا کاردیو دیگه تمام شرکسته برای تو اثر انداز میشه. یا مثلا رنینگ یک ساده چیز است، اکسرسایز است، خاص کامپلیکیتد نیست لیکن تو خانو یک چندان اکسرسایزز مثلا رنینگ است، پوشاپ است دیگه تو اینا مثلا یه تر اکسرسایزز است که پورا باڈی تو کسته برای زو فایده نه. تو لازمی نیست که مثلا بسیار پیچیده کنی یا لانگ لیست اکسرسایزز رو کنی که تو برای زو کسته فایده بالکن. خب دوستا دیوم کسته معامله گولز کسته حالا منی انسان ہے دیگه، تو حالا منی دماغ انسان یک بلوک کسته گولز مایه دیگه از منی زو کسته 20% یو تر گولز است که کسته مکسیمم ویلیوز رو منی لایف تو منه اثر انداز میشه برای کریر تو، برای شخصیت تو، برای چیزی تو کسته دیگه. همزو خاطر اونو 20% شکسته تو که اگر بشنی فوکس کن دجایزی که پورا انرژی خور وقت خور بله پورا گولز خور بندختی تو از منی زو بال نیار کدام از گول کسته مکسیمم امپکت کسته بله لایف از ما مندخته، برای کریر از ما مندخته یا برای دیگه مردم کسته مندخته تو میتونی برای زی کسته فوکس کنی. فایننس شو مترسته خبری که مثلا پیسه خیر که تو خرج منی 20% از او جایی که تو پیسه خرج منی او کسته مکسیمم ویلیو منی لایف است تو کسته مندخته. خبری که هر پیسه که هر جایی که تو خرج خو ریترن از او از لحاظ ویلیو ولا کسته او قز ویلیو ریترن نداره برای انسان کسته دیگه. نال فر مثال کسته اگر تو پیسه خور کسته فر مثال اگر تو حتی که تو کالا رو مام کن فر مثال اگر تو کالا میخری تو هر کالا خوشت نماید تو مریضی کسته یک چندن کالا است که موریدی پسند است، یک چندن بوت است که تو میگیاری نی کسته خوب صحیح است. یا حتی که دماویل کتاب است اگر فر مثال اگر تو میگیارم 100 دنه کتاب خوانده باشی تو خبر است که از منیزو 20% ازو بایله کسته تر کتابا بوده که واقعی ذهن تر بدلی کده، واقعی پرسپکتیو ته درباره لایف تو یا درباره کریر تو حتی که درباره اون سبجکت بریز تو کسته چینج کده دیگه. اینا فر مثال کسته همزو خاطر دیگه المعامله فایننس هم که مایه دیگه تو کنیاره که پیسر که تو خرج منی کدام جای کسته تو رو مکسیمم ریترن میده بس بریزو کسته فوکس کنی. امیتر کسته معامله دایت هسته حال هر چیز که تو مخری خود تمامیش نیوتریشن ویلیوش خود یک برابر نیه. بعضی فود هسته که اونار مردم سوپر فود میگه، از خاطر سوپر فود میگه که نیوتریشن ویلیوز کسته از دیگه خوراکا که بالتر هسته، بعضی میوه، بعضی سبزیجات هسته، بعضی تایپی گوشت هسته، بعضی تایپی خال تو مثلا همزو خاطر میگه تو که اگر میخوای چیزا کنی تو دایت خوره برای زودتر چیزا فوکس کنو که تو رو مکسیمم نیوتریشس ویلیو هم بیده مطلب هیلث بینیفیت شی لیکن تو رو زیاد چاق نکنه یا فر مثال زیاد متابولیک والا ناجوریا کسته برای تو چیزا نکنه دیگه. نالی کسته فر مثال همو تر کسته لرنینگ را تو رو میگه خب ما کچو گپ زدم که مثلا تو خبره که هر کتاب، هر آرتیکل، هر عالم، هر دانشور، هر استاد، هر آدمی که تو آخر دور زمو سوشل میڈیا دیگه یوتیوب پر از ویدیو هر روز هزارها آدم بریزو که استعمال خود تو لازمی است که تو خبری هر کدام از ناتوره که تو وقت خور که میزنی سپند منی خود تو ویلیو نمیده دیگه. سوشل میڈیا پر از پوست هر روز مردم هر چیز پوست نه فوتو چیزا کست لیکن هر کدام از ناملی لایف است تو پازیتیو امپکت نداره. بسیار کم محدود از پوست های محدود انسان هست، محدود چیز هست، چینلز هست یا محدود
شخص است که گبایز نه واقعا کسته اگر تایم تور میگیره دبدلی تایم توی گوچیز دمانی دماغ تو میندخته هم کسته. پس همزو خاطر کسته اینجی در معامله چیزم کسته لرنینگ والا هم کسته اینجی باید آدم کسته بسیار استراتژیک عمل کنه. و در معامله سلیپ هم کسته معامله خواب دیگه. حالا شما خبر هستن که خواب که تو مونی 20% حصه خواب درسته که تو واقعا جسم تو ریلکس منه، واقعا کسته تاکسیک را کست از منی جان تو برو بدر منه، تاکسینز را کست از منی جان تو کست برو بدر منه. فر مثال خوراک تو کست چیزا منه مطلب مو ریکاور منه انرژی کی تو غول کست که لوز کده. پس مطلب کست تو فوکس کو یار که مثلا ما چی تایم خواب منم یا فر مثال کجا خواب منم یا چی تیم که ما که استمام زیاد خوب دیپ خواب مورم، خوب ریلکس خواب مورم دیگه. همزو خاطر تو هیبیتی خواب کدوی خورم که انسان که توق کنه دیگه. برای اینزوم که 20% ازو که چیز است مثلا تو میتونه مکسیمم برای اینزو که فایده بال کنی. باز همزو خاطر که تو یار ما که دزی دورانی که یمی 20% همزو دورانیه که مثلا تو خوابونی نزدیک ازو که تو گو هیوی میلز نخری، هیوی خوراک نخری یا کیفین که نخری یا فر مثال که دیگه گو تو کار نکنی که اونو تایم که تو دیسرپشن یا فر مثال تو سوشل میڈیا یوز نکنی دیگه. یک که بعض اوقات سوشل میڈیا والاش کم سخت است، بعض اوقات که فر مثال تو چی باید از خواب بیدار میشه نیست بجی شاو فر مثال که تو یک دفعه فون میگیری تیم تو که اون نیم گنته که تیر شده. ما که بعض اوقات خدازی که استرگل منو دوستا گلان که ما خود مشمور درو موگم لیکن خود مم که ذره دروم که بلیزی که عمل کنم. امیتر که هابیز است، شوقایت است دیگه 20% اوتر مطلب هر شوق تو که بنای لایف که تر ویلیو نمیره دیگه. میتونه مطلب تر اکتیویتی باشه که تو رو خوشی بده هم که منی لایف است تو که پازیتیو که امپکت داشته باشه. خب به هر حال دوستا که دور دراز ما تایم شما که نمیگیرم امیتر که گابی استرسرز است دیگه. شما خبر هستین که مثلا 20% او قضیه استرس است که او که میتونه منی لایف تو که بسیار کٹا امپیکٹ کنه یا برای هلت تو که کٹا امپیکٹ کنه دیگه. باید تو که پیدا کنی که یار کدام استرسرز است. خوار چیز استرس نه، فایننس تو استرس میده، خاندو تو استرس میده، ریلیشنشیپ تو که استرس میده، موسم گرمی یخی که تو استرس میده، فود که بعض اوقات تو انسان استرس میده. هر چیز که استرس خواهی گلوب چیزا که تور میده. لیکن بعضی استرسرز است 20% استرسرز است که تور میتونه سیریس هلت کانسیکونسز بر انسان کنه. مطلب هلت انسان که بلش بسیار زیاد امپکتفول باشه. بزمزو خاطر انسان تو نه یار خو ایدنتیفای کنی کدام استرسرز است که تور میتونه بلی هلت تو چیزا کنه. بزمو استرسرز که آدم کوشش منی کی منیج کنی یا مثلا که اونار مینیمایز کنی یا مثلا مثال که بهتنی اونار تو اوایډ کنی گو که طریقه و روتین خور که تو کنی که فر مثال یار تو صبح که خواب دار میشی تا شاور که تو تایم اسپند منی هر پروژه پروتکتیو نیست دیگه. یک 20% از او درسته که واقعا تو از لحاظ صحت، از لحاظ خوشی، از لحاظ کریر، از لحاظ ریلیشنشیپ، از لحاظ چیزا که است تو برای تو که است پرثمر است یا فر مثال که است برای تو کارآمد است. پس اموتر که خاور گفتم که اگر 20% که است که تا تایمز که تو ریلکس نه اینجا هم دیگه تو دو کنی که اونو 20% که چیز است تو رو ایدنتیفای کنی، کوشش کنی که مور تو دا مختلف تایم روز که است مور تو بهتنی برای خود که است مور مکسیمایز کنی عمل کنی یا مو 20% خور که است استیک کنی یا فر مثال مو 20% خور که است کوالیتیش که است امپروف کنی. به هر حال دوستا که است کامن سنس والا گباست دیگه نال شما خودون شما که است سرشم بریشم خلاص میشه دیگه. نالی ما که است کم دوباره پروفیشنال شم مگم لیکن در نظر از ما میقز مثالا که ما دادم شما خودون شما که است زباچ خودون شما سرشم خلاص میشه دیگه. خودون شما زباچ خودون شما میتونین 80-20% رول شاید برایشم کلیر شده باشه بهتن خودون شما که است برای استعمال کن. لیکن ما یک چند مثال از لحاظ پروفیشن هم که است میدم. در من پروفیشن فر مثال میگه فیدبک نه مثلا تو جایی که کار که منی تو مثلا مردم کلو تر مشهور هم ده کلو گپ نزد چای که باست باشه، چای که کولیگز تو باشه، چای که کستمرز تو باشه یا کلاینت تو باشه یا پیشنت تو باشه، هر چیز که مطلب یا استودنت تو باشه دیگه. لیکن از منی زو که صرف 20% اوتر فیدبک میده که واقعا
کسته منی پروفشنال کاری که تو منی امور کسته پروفشنالیزم تور بهتر نمو معیار کار تور کسته بال مبره واقعا کسته تو رو هلپ منه که تو کسته امپروف کنی بزمزو خاطر کسته تو باید بیشتر فوکس کنی خو یار 80% ازی کسته نویس است یا 80% ازی کسته مطلب ماره ایگو پروفشنالی امپروف نمونه لیکن اینی 20% کی چیزانه بریزو کسته ما چیکار کنم ما کسته اونار فوکس کنم بزی کسته که صرف ده حدی از اینه که مطلب خالی کولکت باشه بعضی اوقات است که پر مثال استاد تام که باشه تو من یاره هر استاد کسته واقعا بلی آدم ایمپکتفول نیه بعضیش واقعا گبایشی چیزایش کسته اثرانداز میشه برای انسان کسته پس انسان کسته فوکس خود طرف همزونی و گبی استرنگت تو ما پس تو خبر است که یار باز کارار تو خوب شی منی باز کار است که تو صحیح نمیتونی دیگه نو 20% کارار که تو خوب منی واقعا تو بریزو فوکس نی 80% که تو نمیتونی مثلا تو او قص خوبش نمیتونی قص کمزور تو دیلیگیت مطلب شسته که تو تعالی دیگه منی تو خو کی خوب میتونه تعالی نکنی تا کی کار تو بریزو بهتر شنه اما تر کس اگر تو میتینگز رو تو منی تو خنال فرم سال منی میتینگز که تو میشنی 20% آدمایی که منیزو میشنه واقعا کارآمد گبا میزنه یا فر مثال 20% تایم شی بله کارآمد گبا میزنه 80% وقتی منی میتینگز یا 80% آدمایی که منی میتینگ میشنه تایم میتینگ ضایع نه یا فالت چیزا کست منیش مینه بزمزو خاطر کسته منی میتینگز هم که تو موری تو نو 20% آدمایی که مثلا واقعا گباشی کارآمد است سجستشن شی کارآمد است یا فر مثال کسته اونو 20% میتینگز کسته تو کوشش نکی فوکس خورده بلی اونو زو بدی فول فوکس خور فول اتنشن خور کسته تو بلی امزو بدی و دویم کسته تایم هم شما خبر استن که مثلا متر ما گبی تایم را لیدی کسته دبارش گب زدم انوویشنز را گب شمیتنی سکیلز را میتنی نتورک میتنی کلاینت رو تور میتنی نال فر مثال مردمایی که بیزنس منونم گیار مو اکثری پرافیت از مو اکثری آمدن از مو کسته 20% کستمر از موستن پس اونو 20% کسته انسان بریش کسته زیاد تو کسته بریش زیاد فوکس منی حالی دیگه تو خنال مثلا ما بلنیزی دیگه چیزا مثلا نتورکینگ است و غیره و غیره مثلا لیکن در نظر از ما اگر ما از اینکه در دیپر برم بریز مو کسته بریزو تایم شمر کسته زاینم امیالم در نظر از ما کسته ما کافی زیاد تایم کسته بلی پرسنل اسپیکت دادم خب دوستا کسته عالی اجتماعی رو گفتم شخصیشم کسته گفتم یک اکسپیکت دیگه هم هستن دیگه اور کسته در نظر از ما که چرکی مطلب 80-20% رول خوشمو بله سوشل میڈیا هم پیدا میتنین شما بله اینترنت هم شما پیدا میتنین کتاب هم خوانده میتنین آرتیکل هم گفتم که بریزی یک بلوک چیزا کسته لیکایشته خب در عنوان آزرگی پرسپکتیو اگر ما کسته بریزی بیدم برای آزرگی که مثلا مو دورانی یک 18 سال تارگت کیلینگ آزرگی شد ما اونجی اینی 80-20% رول که ما اونجا داشتم اونجی جان از ما کلو جیر مکد جان از ما خاطر زو چر کلو جیر مکد اونجی کسته چر که وادبایی که تارگت مکد اونا کوشش مکد که مو کریمی معاشره آزرگ بیزنم الیت شرکسته از منیزو بیزنه اگرچه مطلب تا یک حد رو اونا کسته ناکام مندن لیکن بازم ای امپکت ازی بسیار زیاد بود دینال شما هم خبر استن که جنگ حزب الله اسرائیل هم کشته اونجا کسته اینم زیالات که اینا کسته میخواسته مو تاپ کریم ازور کسته بیزنه توقت پر لیدرشپ تاپ شرکسته زد دیگه از بعد یالمانی سیریر توقت تاپ لیدرشپش که مثلا کسته خریدن توقت پر حکومت کسته چانه چپشت حزب الله هم کسته کافی نقصان کافی کمزور شده توقت نال فرمثال یک حال ما منی دیتیلش نمورم نمیال توقت کنونه یک بلوک قصبه هاست یا فرمثال یک بلوک تاون هست که اسرائیل بغیر جنگ مورد رو خانار تبانه خانار تزنه حزب الله کب زدن میتونه درو کسته خاص خاطر چیز که مفتیگ مثلا اونجا معاهده شده لیکن اصل مثلا کمزوریش است که واقعا کسته هرت شده دانش کسته واقعا کسته نقصان بریزی کسته شدید بوده چیز مطلب د بنیاد چیز د بنیاد استراتژی گفتم نه که هر معاشره است 20% ازو چای که منی منیجمنت باشه چای که منی اقتصاد چی باشه چای که مطلب منی کلچر چی باشه چای که منی سیاست چی باشه هر چیز شکسته 20% کسته رول چی منیزو بسیار زیاد اینجا اهم است وقتی که تارگت کلینگ آزرگ شروع شد ما اونوش کسب بسیار جان و جیر کرده که اگر او کامیاب شد نه که فرم سال تاپ 20% چیزی تر کارآمد ایسی معاشره تر ده 80% معاشره خود به خود کسته تیت میشن مشغول
دیگه اونون چی که بریز ما بسیار چیزا بود دیگه، نه که مثلا از یک طرف ترمیز نه از یک طرف در مهاجرت میشه. خب به هر حال این مطلب تا یک حد مثلا ناکام بود لیکن باوجود از او کسته امپکتی اونمزوم که مثلا کسته 3000 شهدا که داشتی زمانی جو کلانی سیشی مثلا کسته کارآمد انسان بود که ما امپکت از برای معاشره حاضره، خاص طور پر برای معاشره حاضره کویته کسته بسیار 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 کسته امپکتفول بود، بسیار کسته مریضو شدید بود. خب لیکن این طرف که این چیز را فر مثال کسته تو میتونی امیتر که منی چیزا که تو بنای دشمن هم کسته استعمال میتونی دیگه، نه که فر مثال صبح امریکا باشه یا گو ملک دیگه باشه یا فر مثال پاکستان باشه اونا بخوای خلاف طالبان اکشن کنه، اگر فر مثال د جایزی کی خالی بورو چمکورکی کسته تو خالی جنگ کنی، اگر تو فر مثال تو پروفایلینگ منی تو ټاپ پرسنت لیدرشپ شکسته زمانی لیدرشپ شي نمگو 100% لیدرشپ 20% لیدرشپ میگیری 20% کارآمد آدم معاشره که تو اون که most impactful که اونا از قول پس کنی دیگه خود به خود کسته تیت میشه بریش کسته دیگه. همین خاطر میگم که 80% رول کسته بریزی که تو اگر ارگنایزیشن داره تو ارگنایزیشن خود تو چطور مینیج منی، اگر تو یک شخص هستی تو چطور منی، اگر تو میخوای اولاد خود تربیت بدی یا تو میخوای گون نو لنگویج قبول کنی هر چیز کی باشه تو خبر است که 20% افراد 20% ریسورسز 20% وقت 20% تالنت 20% چیزا کسته میشه بسیار کسته امپکتفول پروداکتیویتیش کسته زیاد است و بریز نکسته فوکس کدو بلیز نکسته تایم دادو بلیز نکسته ریسورسز خرج کدو بلیز نکسته ریلای کدو اینا کسته توره زیادتر کسته طرفی مثلا کسته پروداکتیویتی تو کسته زیادتر کامیابتر کسته جور منه. خب یعنی منیزی کسته اگر مو بیشتی درباره چیزا توخ کنی یک امپکت ازی کسته اگر مو از لحاظی نظریاتی ایدئولوژیکال اگر مو منیزی کسته توخ کنی شما کسته ایرم توخ کردن منی معاشره اگر بیشتین بعض اوقات مردم هم گیاره ای دنیای از بو کسته ای دنیای ناانصافی است. دنیای ناانصافی در این سنس است که دولت ارتکاز شی برای یک مختصر انسان ها شدنه، باید دولت کسته تمام انسان ها کسته منیزو کسته برابر باشه. از لحاظی چیزا خوب مطلب صحیحه، مثلا کسته د گوشه ادم خوب معلوم میشه، مثلا کسته از لحاظی از اینکه تو بشینی دوارش گپ دی اپیلینگ دیگه تو میگار مثلا کسته باید پوری انسان ها کسته منیزی برابر باشه، خاص طور پر از لحاظی اقتصادی کسته وسایل کسته ارتکاز نشنه بلی پیشی 20% مردم ها کسته. لیکن حقیقت یہ است که از این پیش که انسان ها که از این اٹیمپت ها که کده کانسیکوینسیز رو کسته بسیار بسیار خطرناک ده. دنوال مثال روس شما خبر استن زمین چی بسیار کلان است، بسیار براخ است دیگه. این مثال از ما نیست، این مثالی مطلب کسته مطلب مثال تمامی خبر است لیکن جوردن پیترسن والا کسته ایره کافی بریزی فوکس منه مگه توخ کو زمین خو مثلا روس خو بسیار زمین کلان داره، حال خو فارمینگ بوده دیگه، معاشره روس کسته تا کلان دور کسته فارمینگ والا بوده، مثلا مردماش کسته دیخان بوده. لیکن منی ازو کسته توخ کو 20% ازو معاشره کسته که اونا رو اونا گلاک هم گفتن 20% ازو مردما و تر بده اونا کامیاب فارمرز بوده که اکثر ازو زمینار آن میکردن که مو مثال ایتالیر که دادی دیگه او بزو اونا کسته کامیاب فارمرز بوده، اونا کسته کامیاب فارمرز از سینس بوده که اونا خبر بود که هر مو زمین رشتور استعمال کنی از دیل ازی زمین کسته مو مکسیمم پروداکتیویتی چطور کنی. لیکن وقتی که کامونیزم که ما کامونیزم گیار توخ کنو این مردم ها کسته زیادتر زمیناری نه اون و خانه از نار تو کوز دیگه که بهتر خانه داره، لایف استایل از نار تو خانه کالا از نار تو اینا خوب موبره خوب چیزا مونه کلو زمین اون مونه ای کسته ظلم است دیگه. اونار چیکار کنه گلاگ سر بوکش زمین های شرکت ده زور قبضه کو زمین کسته ده قبضه حکومت بدی گلاگ سکی موکشه زمینار که ده دیستی حکومت کی موره که یور کلکتیو والا یعنی کلکتیو یعنی اجتماعی طور پر زمینار کشتو کار کنه تو منی که پیداوار یک دفعه چانک تمام پره او قصد خوراک کمی میشه و قصد شورتیج میشه که ده حساب میلیون ها انسان کسته از گشنگی از قحطی کسته ممره.
وجهش چیز است؟ وجهش است که او خلاف فطرت مره، خلاف فطرت تر است که شما باشه تو کنی. این یک مثلا این صرف دمنی روش شده. من چاینا هم این بیتر سیچویشن میشه. من چاینا هم که نه مثلا زمینار است پیش چیزا که میگیره حکومت کوشش که منی چکنه قحطی ما از منی قحطی کست میلیون ها انسان کست ممبر هم منی روز هم منی چاینا اردو جای کست ای کست ریپیت میشه. و این یک هی چیز کست مثلا بریزی پروف منه که فر مثال زمین باشه، دولت باشه، فایننس باشه، کاروبار باشه، صنعت باشه، تجارت باشه، علم باشه، فرهنگ باشه، هر چیز کی باشه، تو اگر بیلی نیچرت پرش مردمار بیلی خود به خود کسته بعضی انسان ها کسته نسبت دیگه انسان ها بهتر عمل مونه، بهتر چیز میشه و ارتکاز دولت، ارتکاز علم، ارتکاز صنعت، ارتکاز چیزا خود به خود توتالی پیش یک چیز میشه. اکثری یک کلان حصه معاشره ما نمیگه اونا توتالی ناکام است، زیرو پروداکتیو، نه اونا یوزفول است لیکن پروداکتیویتی از نه کمپیت نمیتونه قد کم چیزی است نه. دیگه حال ما مثالی امریکا رو دیدم که مثلا یک طرف شما 500 کامیاب ترین کمپانی های امریکا است، کلان ترین از منیزو 7% از اون مگنیفیسنسی و تو چقدر کلانی سی دولت رکسته کسته گرفته. امروز نه چاینا رو میگرد تو کنی اون مسیج بشنه. امروز نه ایران اگر شما تو کنی دولت ارتکاز د بسیار گریزه ایسی گروپ کسته ماده. پاکستان شما تو کنی دیگه، سعودی عرب رو شما تو کنی دیگه، شما هر ملکی که تو کنی اسلامی، غیر اسلامی، کریستیان، سوشالیست، کپیتالیست، ارس شما تو کنین یک نیچرال فرموله است که یک پروداکتیویتی یک ریزه گروه کامیاب است که زمینه را صحیح استعمال کنه، وسایل خود صحیح استعمال کنه، وقت خود صحیح استعمال کنه، ټیلنت خود صحیح استعمال کنه، از علم کسته یوزفول طریقه کسته استعمال کنه. دیگه همزی خاطر کسته این فرموله یک چیز دیگر هم کسته اکسپلین نه. فر مثال شما سوشل میڈیا آمده ده پیشر کس کیمره ده پیشر کس سوشل فون است، لیکن تو 20% معاشره کسته بیله کسته و صحیح استعمال از کسته میتونه. خب دوستا کسته ما این مثالا را برایشم کسته دادم صرف برای ازی که مطلب شما رو بیتنم که کنوینس کنم که شما کسته بعض اوقات ضرورت دارین که یک لحظه از منی امزو بیزی لایف خو از منی چیزی کسته دجازی کم تر شمکورکی کسته خالی بوری یا فر مثال خالی شاو روز والا کسته تیر کنی یک لحظه والا کسته آدم بشنه کم از رای دور کسته بشنی لایف خور کسته بشنی توخ کنی کم پیپر بیلی کاپی بیلی پیش از خود کسته یک لحظه حساب کتاب کنی وقت خورتوخ کنی یک لحظه که فر مثال ما می روز خورتورم چه روز مشتور میشه یا مامستان که می خانم خاندو از مشتوره. فر مثال ما برای صحت که منم خوراک که مخورم اکسرسایز که منم یا فر مثال ما دوست دارم یا ما رشته دار که ما دارم یا فر مثال کسته ما برای پروفشنال چیزامون یا ما ارگانایزیشن که رانم امی وسایل از ما وقت از ما ټیلنت از ما یا ټیلنتی آدمایی که ما هایر کردم یا آدمایی که ما کار نبرایشی یا آدمایی که قد از ما کوورکرز مثلا دیگه می چطور کسته پروداکتیویتی از ما کدام زیاده کدام جای کسته کم و امور کسته ما بیتنم چطور بهتر فایده استعمال کنم. دیگه مقصد تمام این ویدیو کسته می باشه. خب دوستا اگر برای دوستا بعضی نکات چی کلیر نباشه واضح نباشه یا در ذهن شما سوال باشه یا حتی در ذهن شما اعتراض باشه یا شما گو بهتر نقطه داشته باشین یا شما آلترناتیو تفکر کسته داشته باشین یا بهتر کسته سوچ داشته باشین دزما کسته برسنین گبای خورد در صورت وایس میسیج ما کسته زیاد پریفرنم یا در صورت کامنت کسته گرده کنی کامنت سیکشن دیگه ما کسته خوشحال میشم. یک جهان تشکر.